برای تشخیص $100 اصلی از تقلبی راه‌های خیلی زیادی وجود داره. اولی کیفیت. $100 کیفیت خیلی بالایی داره. اونقدر کیفیتش بالاست که شما با دیدن و دست کشیدن متوجه این کیفیت میشید. دومین راه این نوار آبی رنگ وسطه. روش عددهای 100 نوشته شده. اگه تو نور بالا و پایین بشه این عدد 100 جابجا میشه. سومین نکته این قسمت مسی رنگ و این عدد 100 هستش که اونم باز اگه تو نور بالا پایین بکنیم به مسی و سبز تغییر رنگ پیدا میکنه. چهارمین نکته این وسط هستش. اگه شما یه سوزن بردارید این وسط رد بکنید نشون میده که دلار شما اصلی هستش. تو دلارهای تقلبی و چاپی نمیشه سوزن رد کرد. اما همه این موارد فقط در صورتی جواب میده که $100 کره شمالی به پست شما نخوره. کره شمالی چون منبع درآمد نداره روی آورده به چاپ کردن $100 و اونقدر با کیفیته که اصلا قابل تشخیص نیست و تنها راه تشخیص شماره سریاله. همه دلارها شماره سریال دارن و اونو اگر تو دستگاه صرافی بذارین میتونه تشخیص بده که اصلی هستش یا تقلبی هستش. پس اگر شک داشتین به صرافی مراجعه کنین، بذارین دلارتون رو تو دستگاه بذارین. امیدوارم پرروزی باشید.